از کریمان سنگ می‌خواهیم ما، زر میرسد در حرم، از آن چه می‌خواهیم بهتر میرسد. شب به شب در میزنم، چون در زدن مال من است. دست سائل ها فقط تا حلقه در میرسد. من فقط یک نوکرم، کار خودم را میکنم. او خودش هر وقت لازم شد به نوکر میرسد. خادمان آنقدر بی اصل و نسب هم نیستن، نسبت ما یا به فضه یا به قنبر میرسد. فقر در بین الطلوعین است، بین توس و قم. رزق از دو سفره موسی بن جعفر میرسد. هم به زیر دین قم، هم زیر دین مشهدم. گه به داد من برادر، گاه خواهر میرسد. فاطمه را خواستم، معصومه را زائر شدم. فیض قبر مادری از قبر دختر میرسد. نیستند این دو برای من، فقط پیش منم. سر به سر بر میرسد، دلم به دل بر میرسد. پیش تو محتاج ها در حال رفت و آمدن، تا که آهو میرود پشتش کبوتر میرسد. عمه سادات سلام علیک، روح عبادات سلام علیک.